خب سلام دوستان عزیز. ما توی این بخش از ویدیو قصد داریم بهتون روش کار با والت فانتوم رو آموزش بدیم که چجوری شما باید با این والت کار کنید و حالا زمانی که توکن پاوز لیست شد باید چه کاری رو انجام بدید، چجوری برداشت انجام بدید و چجوری حالا ما به صرافی انتقالش بدیم یا همون لحظه توی کیف پولمون که از این بخش سواب کردن هستش ما بتونیم توکن خودمون رو به حالا هر ارزی خواستیم سولانا یا تتر ما اونو تبدیلش کنیم، سوابش کنیم. ببینید دوستان، خیلی ها هستن خب از طریق وبسایت وارد خود وبسایت پاوز میشن و از اون قسمت میخوان برداشتیاشون رو انجام بدن. من احتمال میدم اون روز خود وبسایت یه خورده به مشکل بخوره، چون همه هجوم میارن سمت خود وبسایت و میخوان از اونجا مشکلشون رو حل کنن. شما سعی کنین بیاین از داخل خود والت فانتوم، از داخل خود والتتون این کار رو انجام بدید. خب ببینید، وارد خود والت که بشید از این قسمت سرچ وقتی که بیاید روی این قسمت شبکه که بزنید، خب اینجا شبکه رو که شما بزنید خود پاوز رو براتون میاره. اگه از قبل بهش وصل کرده باشید پاوز رو براتون میاره. حالا من داخل اکانت یکم هستم. روی پاوز که کلیک بکنید خودش مستقیم وارد وبسایتش میشه. و اینم بهتون بگم حالا والت این فانتوم یه خورده دیر کار میکنه. کسایی که حالا اینترنتشون قوی تر هستش خیلی راحت تر میتونن باش کار کنن. و ببینید وارد وبسایتش که شدید شما با این صفحه مواجه میشید. این بخش مربوط میشه به کسایی که بالای 10 تا ووچر دارن که حالا یا کسایی که زیر 10 تا ووچر دارن که به کارشون نمیاد این بخش. اصلا کسایی هم که خریداری نکردن ووچر که چی. ما با تنها قسمتی که کار داریم توی این بخش فقط این قسمت هستش، قسمت تیجی داشبورد. ما با اینجا کار داریم. روی قسمت تیجی داشبورد که بزنید ببینید من توکن هامو نشون داده 308 تا بوده، 30 تا دبلیو پاوز بوده. این توکن این چیز اکانت اولم هستش. روی نکست میزنم. خب ببینید 9271 الان من ایردراپ هم هستش. خب زمانی که برداشت فعال شه کلایم رو که بزنم، خب برداشت زمانی که فعال شد من روی کلایم که بزنم اینجا خیلی راحت کارمزدش رو من پرداخت میکنم و واریز میشه به خود والت. زمانی که به والتم واریز شد توی این قسمت هوم وارد میشم، صفحه اول، و ببینید وارد خود صفحه اول که بشید اینجا مثلا اگه واریز بشه براتون به این قسمت اضافه میشه. مثل الان که اینجا من یه فنچ کوین دارم، اینجا هم مثلا پاوز اضافه میشه. حالا من مثلا میخوام اینو واریزش کنم به صرافی. الان یه صرافی که توی کانال بهتون معرفی کردم، توصیه میکنم برین اونو همین الان احراز هویتش رو انجام بدین، ثبت نام کنین داخلش، چون اون 28م دقیقاً همزمان با صرافی جهانی داره لیستش میکنه این توکن رو. بعد شما میتونین از این بخش سند وارد بشید و خود توکنی که دارید پاوز رو ببینید. وقتی روی سند بزنید اینجا موجودیاتون میاد. خب اگه پاوز رو داشته باشید فرض میکنید حالا این سولانا پاوزه، روش میزنید، کلیک میکنید، خب پاوز رو انتخاب میکنید و اینجا آدرس کیف پولتون رو، آدرس صرافیتون رو میدید که داخل صرافی براتون ساخته شده اون آدرس. اینجا آدرس رو میدید و نکست رو میزنید و واریزش میکنید به صرافیتون. حالا روش دوم چیه؟ روش دوم اینه که میتونید سوابش کنید. سواب کردن چطوره؟ روی این گزینه سواب شما باید بزنید. ببینید من با فلش براتون اینو نشونش بدم که کدومه. شما با این قسمت کار دارید، سواب. خب روی این سواب کردن که بزنم 2 تا سربرگ برام باز میشه. خب توی سربرگ بذارید بیاد بالا، یه خورده دیر کار میکنه. خب این 2 تا سربرگ باز میشه. سربرگ اولی مربوط میشه به توکنی که دارم که الان مثلا زده اتریوم، من اینجا مثلا پاوز دارم. خب سربرگ اولی پاوزه. سربرگ دومی که همون کادر دومیون بشه که نوشته یور ریسیو که میشه اون چیزی که من میخوام دریافت کنم. بالفرض من میخوام اینجا سولانا دریافت کنم، روش میزنم. صفحه‌ای که برام باز شد روی این قسمت
2 3 چهارمی میشه. روی این سولانا میزنیم. بچه ببینید وقتی روشون میزنید صبر کنید تا خودش عمل کنه. چند بار اگه مثلا بزنین روشو قراقاتی میکنه، بعد دوباره مجبورید بیاید بیرون از اول شروع کنید کارو، چون یه خورده با اینترنت قوی لازم داره این والت فانتوم. خب رو سولانا میزنید. بعد ببینید نماد اصلی سولانا اینه، این مشکی رنگ است که دومی میشه. خب روش که بزنم، بعد من سولانا رو اینجا انتخاب کردم. حالا توی اولی که همون اتریوم یعنی همون پاوزمون هستش، اینجا که الان زده 0 اتریوم، شما تعداد اتریوم پاوزهاتون رو زده اونجا. روش که کلیک کنید داخل خود این سربرگ اولی نمایش داده میشه تو کادر اولی که چه تعداد پاوز دارید. بعد توی سربرگ دوم هم نشونتون میده که چه تعداد میتونید سولانا دریافت کنید. و قسمت پایین این صفحه هم که خالی هستش که الان بهتون نشون میدم کدوم قسمت هستش با علامت. ببینید منظورم این قسمت اینجایی که خالیه. خب توی این قسمت اطلاعات رو بهتون نشون میده، فی شبکه رو نشون میده و گزینه کانفیرم رو داره. کانفیرم رو میزنید و سریع تبدیلش میکنید به اتریوم، به سولانا. بعد میتونید همین سولانا رو واریزش کنید از همین قسمت سند به صرافیتون. حالا این از کسایی که تک اکانتی هستن. کسایی که حالا 2 تا اکانت دارن، ما مثلا مثل خودم، خب من 2 تا اکانت دارم. الان اکانت اول برداشت زدم تموم شد. حالا میخوام اکانت دومم برم برداشت بزنم، سولانا هم ندارم. توی این اکانت اولم همه رو تبدیل کردم به سولانا. توصیه میکنم شما سعی کنید وقتی میخواین به اکانت دومتون سولانا واریز کنید، همه سولانا ها رو واریز نکنید. خب که مثلا بگید همه رو میریزم به والت به اکانت دومم، بعد اکانت دوممو برداشت میزنم و یه باره از اکانت دو همه رو واریز میکنم صرافی. اینجوری این کارو نکنین، چون احتمال داره مثلا آقا 1% میگیم شبکه خراب بشه، شما آدرس اشتباه بزنید، بعد احتمال داره مثلا چیز بشه، چی میگن قول معروف، واریز نشه براتون و شما تایم رو از دست بدید، وقت رو از دست بدید. شما یه مقداری که در حد همون حد چیز باشه برای برداشت و کارمزد باشه لازم دارید. از قسمت سند میتونید وارد بشید و واریز انجام بدید به والت دومتون. والت دوم مثلا این واردش بخواید بشید، از این بالا اکانت یک رو که بزنید میایید وارد اکانت دوم میشید. خب ببینید الان اکانت دوم، من میخوام آدرس اکانت دومم رو بردارم و وارد اکانت اولم بشم و از اونجا سولانا واریز کنم به اکانت دوم و برم سراغ اکانت دومم و پازی که واریز شده برام توی اکانت دومم رو اینجا برداشتش بزنم. خب چیکار باید بکنیم؟ وارد اکانت دوم که شدید، گزینه ریسیو که میشه این بخش، میشه گزینه اول، ریسیو رو که بزنید، سولانا رو که شما انتخاب کنید که گزینه اول میشه، روی کپی میزنید، بعد آدرستون کپی میشه، برمیگردید میاید دوباره وارد اکانت اول میشید. خب الان من دوباره این مرحله رو نمیرم چون چند زمان بره دوباره بخوام واردش بشم به خاطر اینترنت ضعیف. وارد اکانت اول میشید، بعد روی گزینه سند میزنید، سربرگ دومی، گزینه دومی، بعد سند رو که زدید توی قسمت اول آدرس رو کپی میکنید و نکست رو میزنید. بعد مرحله بعد سولانا رو انتخاب میکنید و بعد مقداری که میخواید واریز کنید رو انتخاب میکنید که چقدر میخواید واریز کنید به اکانت دومتون، همون مقداری که برای مثلا کافیه دیگه، برای مقداری که برای برداشت و سواب کردن باشه، اون مقدار رو واریز میکنید به اکانت دوم. و حالا فرض میگیریم واریز شد به اکانت دوم. اینجا ما چیکار کنیم؟ باز دوباره همون کار رو با انجام میدیم. میایم توی قسمت سرچ، اینجا ببینید توجه داشتین اینجا خیلی فرق میکنه با داستان اکانت اولتون. خب دوباره روی قسمت شبکه رو میزنید، پاوز رو انتخاب میکنین، باید وارد اکانت دومتون بشید چون احتمال داره همون اول بار اکانت اولتون رو دوباره نمایش بده بهتون. اکانت اول من مثلا 380,000 تا بود اگه توجه کرده باشید. الان میخوام بهتون بگم چجوری باید وارد اکانت دوم بشید که بهتون تعداد اکانت دومتون نشون بده، ایردراپ دومتون. دوباره روی تیجی داشبورد میزنین،
خب یعنی الان 380,000 تا هنوز. خب اینجا باید چیکار کنم تا بتونم وارد اکانت دومم بشم؟ روی گزینه اکزیت میزنم، خارج میشم از اینجا. خب وقتی خارج شدی دوباره تیجی داشبورد، اینجا فانتوم والت رو میزنم، بعد کانفirm وصل میشم به اکانت دومم الان 290,000 تا شد. اکانت دومم اومد بالا. حالا اینجا اکانت دومم هستش و اومد بالا. حالا میخوام اکانت دومم رو اینجا من برداشتش بزنم. اینجا چیز کردیم ما و اکانت دوممون آوردیم بالا. اگه توجه کنید اینجا ببینید الان 290,000 تا، قبلی 380 تا بود، الان شد 290 تا. بعد میام بالا نکست رو میزنم و اینجا 5098 تا هم اینجا بهم داده و گزینه کلیم رو میزنم و برداشت میکنم و بعد برداشت رو که انجام دادم دوباره میرم وارد قسمت سرورگ اول میشم، قسمت هوم، و از اینجا شروع میکنم مثل همون جریان اول که براتون توضیح دادم. اینجا هم حالا چیز میکنم، یا سواپش میکنم به سولانا یا تتر، یا مستقیما برداشتش میزنم و واریزش میکنم به صرافی که توی کانال بهتون معرفی کردم. حالا شما این فیلم رو توصیه میکنم حالا یکی دو بار نگاش کنین تا زمانی که برداشتش فعال میشه به مشکل نخورید همون روز. سعی کنین حالا روزی حداقل دو سه روزی یه بار تا اون موقع نگاهش بکنید این ویدیو رو که دیگه حداقل ملکه ذهنتون بشه که بدونید زمانی که برداشت فعال شد شما باید چه کاری رو انجام بدید، و مخصوصا کسایی که چند اکانتی هستید، چون خودم هم چند اکانتی هستم، خیلی بیشتر ما باید سرعت عمل داشته باشیم نسبت به کسایی که تک اکانتی هستند. دیگه این روش چند اکانتی ها بود که براتون توضیح دادم و خیلی راحت میتونید الان اگه مثلا اکانت سومی هم دارید مثل خود من، میتونید همین کار رو باز انجام بدید. سولانا اینجا سواب کردید، یه مقدار رو واریز کنید به اکانت سوم و برید همین کار رو انجام بدید دوباره. دیگه چیز خاصی نداره. حالا خبرهای جدیدم اگر اومد ازش بیرون که من براتون توی کانال توضیح میدم. روز خوبی داشته باشید.